سلام، امروز میخوایم با هم فسنجون درست کنیم. خیلی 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 غذای ساده ایه، برخلاف اون چیزی که تصور میکنین. یکی از آسون ترین غذاهایی که میتونید بپزین و یکی از خوشمزه ترین. فسنجون امروز با مرغ درست میکنم. بریم که نشون بدم چجوری درستش میکنیم. مواد اولیه برای درست کردن خورشت فسنجون مرغ هست، گردو، رب انار، نمک و فلفل. اولین کاری که میکنیم اینه که گردوها رو باید خوردش بکنیم. من گردوها رو میریزم تو دستگاه غذاساز و خوردشون میکنم. شما اگه وقت و حوصله‌اش رو داشتید میتونید که گردوها رو توی هاون قشنگ لهشون بکنیم. یواش یواش باید به این مخلوط آب اضافه بکنیم و بذاریم که دوباره خوب ریز بشه که به حالت خمیری در بیاد. اگه مثل من از مرغ بدون استخون استفاده میکنین، مرغ هم به اندازه دلخواهتون خورد بکنین. مرغ رو هم میتونید با استخون استفاده کنید هم بدون استخون. اگه با استخون خواستین استفاده بکنید باید پوستش رو بگیرید. این خورشت چون خیلی تو دمای کم پخته میشه و خیلی طولانی روی گاز میمونه، معمولا استخون از مرغ جدا میشه و استخونای ریز اگه داشته باشه قاطی خورشت میشه. باید حواستون به اون باشه. خب کار اولی که میکنیم اینه که گردوها رو باید بریزیم توی آب جوش، بذاریم یه 20 دقیقه قشنگ جوش بخوره و بپزه که بوی گردو گرفته بشه. یه هم میزنیم که قشنگ گردوها مخلوط بشه با آب. شعله رو میذاریم روی متوسط و میذاریم یه 20 دقیقه‌ای بپزه. خب یه 20 دقیقه گذشته، الان باید رب انار رو بهش اضافه بکنیم. خب رب اناری که من استفاده میکنم ملسه. اگه شما دوست داشته باشین فسنجونتون ترش‌تر باشه میتونید از رب انار ترش استفاده کنین. اگرم شیرین دوست دارید میتونید بهش شکر اضافه کنید. خب اینو باید قشنگ هم بزنیم که با هم مخلوط بشن. بعد در قابلمه رو دوباره میذاریم و میذاریم یه 10 دقیقه دیگه با هم دیگه بپزن. خب الان وقتشه که مرغا رو اضافه بکنیم. نگران بوی بد مرغ نباشین. همین گردو و رب انار بوی زخم مرغ رو میگیره. لازم به تفت دادن با پیاز یا اضافه کردن زردچوبه نیست. نمک و فلفل هم همین الان بهش اضافه میکنیم. خب اینو باید بذاریم روی شعله ملایم رو به کم که قشنگ جا بیفته. هر چقدر که بیشتر بمونه خوشمزه تر میشه. برای اینکه فسنجونتون روغن بندازه هر 20 دقیقه نیم ساعت یه بار یکم آب سرد بهش اضافه کنید. خب فسنجونمون آماده است. با روشا اومدیم که با هم دیگه امتحانش کنیم. جای سی ترشی خونگی هم دارم که دستورش رو هم توی لینک دیسکریپشن پایین میذارم که اگه دوست داشته باشین درستش بکنین. خیلی سی ترشی خوشمزه ای میشه. آماده ای؟ بریم باشم تو بده. آبشه و تریک یپسکی اینقدر تریکش خوب شده بابا. تریک پلو بردی سفت کریسپی، یعنی تو عمرت نخوردی. بریم. به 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 به. خب چطور بود؟ آره بود. خب امیدوارم که فسنجون رو درست کنید. همونطور که دیدید خیلی غذای ساده ای و سریع درست میشه
خیلی هم خوشمزه است. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر کنید. برامون کامنت بذارید، خیلی خوشحال میشیم. این دکمه زنگوله این پایین هم بزنید که ویدیوهای جدید رو ببینین. تا هفته بعد، خداحافظ. Peace. سلام، امروز میخوایم با هم دیگه فسنجون درست کنیم. فسنجون امروز با مرغ درست میکنم، مرغ بدون استخون. فسنجون برخلاف ظاهرش تو چرا اینجوری؟ Statue up. نه استرچو نه. سچون نباشه. سلام، امروز میخوایم با هم دیگه فسنجون درست کنیم. فسنجون برخلاف اسم و ظاهرش غذای خیلی ساده ایه. امروز بهتون نشون میدم که چی مسخره بازی رو سرد میشه. دارم چی میکنم؟ آخه اوکی، مسخره بازی در نیار. اونطوری میخوای بکنی اشکال نداره. بریم. سلام، برامون کامنت بذاریم، خیلی خوش بذاریم. هفته بعد، خداحافظ. داری میخوری؟ آماده ای؟ نمیری؟ Peace. نشد. تا هفته بعد، خداحافظ. Peace. چرا اونطوری شد؟ تا هفته